خداوند متعال افرادهایی که توکل بر خدامونه، نازمونه، مدحمونه، اونها را بسیار در نگاه خوب در من قرآن که است بیان منشیره. چی مگه شیره؟ رضی الله عنه و رضوا عنه ذلک لمن خشی ربه و من یتوکل علی الله فهو حسبه. مگه اون افرادهایی که ما از اونا راضی هستم و اونا از ما راضی است، یعنی واقعا چقدر عاشقانه، چقدر محبت آمیز درو جملات قرآنی را پروردگار علم نسبت به بندگان خود که توکل مونہ مگه درو. مگه ما از اونا راضی هستم، اونا از ما راضی است. خدایا اونها کی است که تو از او راضی هستی و اونها از تو راضی است؟ اونا مگه خداوند متعال مگه و من یتوکل علی الله فهو حسبه. کسانی که توکل بر پروردگار عالم مونه، مانند ابا عبدالله علیه السلام، مانند دیگه یاران با وفایشی، مانند حضرت زینب کبرا سلام علیها که در لمحه این بزرگوار بعد از شهادت امام حسین علیه السلام که بار سنگین در دوشیمات در جای بازارهای کوفه ای توکل بر پروردگار عالم کرد. در محل یزید چنان خطبه خواند توکل بر خداوند متعال کده خطبه خواند که کاخ یزید و محل عبیدالله ابن زیاد دلرزه آمد. عزیزان من توکل بر خداوند متعال داشت و من یتوکل علی الله فهو حسبه. صبح عاشورا موگی نه که باید موزی کربلا نقطه تربیتی را باید بگیری، نقطه تربیتی توکلی بر پروردگار عالم که است باید بگیری. صبح عاشورا امام حسین علیه السلام قربان ازی مظلوم شنم با اصحابش نماز که است میخوانه. بعد از نماز دعا مونه بسیار عجیب که است دعا مونه: اللهم انت ثقتی فی کل کرب. خدایا تو پناهگاهی از ماستی در تمام مشکلات. اللهم انت ثقتی فی کل کرب، در تمام مشکلات، در مشکلاتی که روبروی از ما هسته، مشکلاتی که درو علی اکبر روی بروی از ما در جان کست میده، مشکلی علی اصغر که تیری سوشوبه در گلون مبارک شی کست مخره، دزی تمام مشکلات کست مگه انت ثقتی، تو پناهگاهی از ما هستی. مو هم از زانی من باید در هر مشکل بگی که اللهم انت ثقتی فی کل کرب. خدایا تو در هر مشکل پناهگاهی از ما هستی. و رجائی فی کل شدت، امیدی از ما در هر مشکلات و شدت و مصائب و سختی ها امیدی از ما تو هستی، امیدی از ما تو هستی. و رجائی فی کل شدت و انت لی فی کل امر نزل بی ثقة و عدة. یارم تو هستی، یاورم تو هستی، یا مشکلات یاور از ما تو هستی پروردگار عالم. فی کل امر نزل بی، هر مشکلی که در نازل میشه بر از ما تو یاری از ما هستی. ما توکل بر از تو منوم. مو هم عزیزان من، برادران من، مو باید بگیم این دعاها را از زبان از این خاندان باید مو پروردگار علم دعا بخوایی. بعض اوقات معمولا مو خود مو دعا میخوایی. نه عزیزان من، بری مناجات 15 بار بخوانی از طریق صحیفه سجادیه که است از پروردگار علم دعا بخوایی که اونها صحیح دعا را از پروردگار علم خواسته. امین جی یکی از شرایط قبولی دعاییه که مو آداب دعا را باید رعایت کنیم، شرایط دعا را باید رعایت کنیم. و شرایط دعا امی است که مو از زبان از این بزرگواران که مو دعا باید بخوانی، نه از زبان از خود خو. اینها اول مانند دعای عرفه را که مدح و ثنای پروردگار عالم را مونه، از بعد عاجزی خود بیان مونه، از بعد عاجزی خود کی بیان کد، ضعف خود کی بیان کد، از بعد مگه خدایا ما اینی مشکل دارم، پروردگار تو مرا ببخشو، پروردگار ما گناهکار هستم، پروردگار اگر خوشحالی مایا خدایا تو اینی یتیما و طفلها را تو بینگرنو. مو از زبانی از اینها باید مو دعا بخوایی.